طبیعی استفاده کنیم و هیچ چراغی روشن نکنیم و بخوایم همزمان فیل لایت داشته باشیم یا بک لایت داشته باشیم یا به هر حال نورهای تزئینی داشته باشیم، مجبوریم از سری سطوحی استفاده کنیم که در واقع نور منبع اصلی رو باز میتابونن. یکی از اونها که در واقع تنها چیزی که در واقع موجوده رفلکتوره، چیزی که در واقع نور اصلی رو برمیگردونه سمت سوژه. الان شما ببینید داره چه اتفاقی توی تصویر میفته. ببینید من اگه اینو بیارم از سمت دوربین بتابونم، در واقع دارم کار فیل لایت رو انجام میدم. الان تقریبا دارم از سمت دوربین میتابونم. ببینید فرق میزان نوردهی رو. این الان فیل لایت کاملا از سمت دوربین دارم نور منبع اصلی رو، کیلایت رو برمیگردونم به سمت سوژه. این وسیله خیلی پرکاربردیه. وقتی که شما دارین چه توی نور روز خارج از، یعنی فرض کنید تو فضای خارجی داریم فیلم برداری میکنیم، چه توی اون شرایط و چه توی شرایطی که در فضای داخلی هستید و نمیخواید از منبع نور مصنوعی استفاده بکنید. چون استفاده از منبع نور مصنوعی یک در واقع اشکالی هم ایجاد میکنه و اون اینه که شما باید رنگ این نورها رو با هم یکی کنید. الان این رفلکتور داره عین به عین اون رنگ نوری که از بیرون داره میاد رو باز میتابونه. شما تفاوت رنگی ندارید، مگر اینکه باز شما بخواید که این کار بکنید که باز این رفلکتورها روهای دیگه هم دارن. الان میبینید روی طلایی دارن، روی سفید داره که شما میتونید این شدتی که الان داره برمیگرده رو استفاده نکنید و نور کمتری برگردونید که در واقع نسبت کنتراست بیشتری ایجاد میکنه. الان میتونیم همه اینا رو تست کنیم و انجام بدیم. حالا من میتونم این نور اصلی رو از این زاویه هم به سمت سوژه برگردونم. ببینید الان تقریبا دارم یه کیکر لایت، الان چون که در واقع اینجا خیلی نوری هم نیست که من رفلکتور رو گرفتم، خیلی این اتفاق نمیفته، ولی بگمونم داره اتفاقاتی میفته. من چون نمیبینم تصویر رو، یه ذره اگه بری جلو، آره من میتونم بک لایت بهتری بدم. بذار من فوکوسارم درست کنم. ببین الان من میتونم کاملا یه بک لایت با این درست کنم یا ریم لایت درست کنم با رفلکتور برای سوژه. الان فکر نمی‌کنم تو کادر بشه. تو کادر این نیست، چون شما تا لب این جای کادری که تا لب کادرتون میتونین برین جلو. من الان تو کادر درسته؟ آره فکر کنم اینجا دیگه احتمالاً نیست. هست آره. مثلا حالا شما تا لبه یه جایی که میتونین در واقع میتونین این منبع نورتون، این یه منبع نوره الان درسته داره فقط بازتاب میده ولی یک منبع نوره. شما میتونید تا لبه یه جایی که میتونید ببرید جلو. حتی من میتونم این از بالاتر، البته اگر نوری باشد از بالاتر بتابونم و حالا الان اینجا نیست چون که نور از بالا داره به سمت پایین میاد. تا لبه یه جایی که میتونین میرین تو که بتونین نور تیزتری از بغل‌ها در واقع با نبودش مقایسه کنین. اینو با این مقایسه کنین، کاملا محسوس و متفاوت. حالا من میتونم اینو یه ساید لایت هم بدم که این یه کاملا یه منبع نور دیگه است، یعنی دیگه عملا فیل لایت هم نیست. میبینید خودش داره یه سایه ایجاد میکنه. روی بینی رو ببینید. سعید از شالتو پایین‌تر بده چون میشه روی گردن هم اینو. آره اصلا باز کن. روی گردن ببینید چه اتفاقی افتاد. اینجاها رو ببینید. آره اونجا رو میبینید خودش سایه دوم ایجاد کرد. ولی وقتی من میام سمت دوربین ها عملا هیچ سایه اضافه‌ای ندارم، فقط دارم سوژه رو روشن میکنم، قسمت‌های تاریکشو. این باز به خواست شما بستگی داره ها، روشن کردن در واقع سوژه و میزان روشن کردنش و زاویه‌ای که میخوایم باش روشن کنین. الان اون میزان روشنایی رو دیدین. حالا با سطح سفید رفلکتور اون میزان روشنایی رو داشتین، حالا با این مقایسه کنین. الان این نبودن رفلکتوره و این حالا بودنش. در حد شاید مثلا نیم دیافراگم، نیم استاپ ما روشن‌تر میکنیم. من اینو هرچی نزدیک‌تر کنم دارم قوی‌ترش میکنم. می‌بینید؟ نمیدونم فکر کنم تو کادر که نیومده. حالا البته دارم میرم بغل، باید از این زیر در واقع این کارو بکنم
احتمالاً هنوزم تو کادر نیست. یه روشنایی خوب و ملوی ایجاد میکنه که اون میزان از تاریکی که صحبتش کردیم رو برای ما میگیره. سمت طلایی هم داره. شما میخواین یه وقت بگین این ور یک چه میدونم مثلا یه نور گرمی این تو روشنه، مثلا یه نور آباژوری مثلا هست، در حالی که میتونید از خود آباژور هم استفاده کنید، در این حال میتونید از سطح طلایی این استفاده کنید که باز به عنوان فیل لایت میتونه باشه و میتونه به عنوان کیکر لایت یا ریم لایت یا بک لایت استفاده شه. بعد بگردین در واقع بیشترین شدتش رو پیدا کنیم. ببین الان من هی زاویه‌اش رو کم و زیاد میکنم تا اون جایی که بیشترین روشنایی رو داره به ما بده. الان نیست تو کادر؟ هست؟ الان یه احتمالاً ریم لایت بدی نیست. ببین ریم لایت هایی که بینی رو روشن میکنن، بذاریم از یه حالتی استفاده کنم که شدتش برام مهمه، جای رفلکتور الان خیلی برام مهم نیست. ریم لایت هایی که بینی رو روشن میکنن معمولا ریم لایت های خوبی نیستن. الان ببینید نوک بینی رو روشن کرده، دماغ انگار میزنه بیرون از تو صورت. معمولا ریم لایت ها رو جوری ما میدیم که بینی نور نخوره به هیچ وجه، یعنی اونقدر میریم پشت سر که بینی نور نخوره. این تفاوت یه ریم لایت خوب با یه ریم لایتیه که همینجوری یه جایی در واقع نور رو گذاشتن. می‌بینی؟ بک لایت که کاملا باید از پشت سر باشه و هر دو تا شونه رو روشن کنه. حالا اینجا چون ما نور روزه اصلا عملا اگه اونورم روشن کنیم چیزی دیده نمیشه، یعنی روشنایی رفلکتورمون روی بخش روشن سوژه خیلی دیده نمیشه. ببین الان فکر کنم الان بعدیست، ولی خب این خودش تو کادره. حالا فکر کنید بتونید اینو در شرایطی بدید که در واقع توی قاب نیاین. فکر می‌کنم الان اگر مثلا یه پایه چیزی باشه احتمالاً پیداش نمی‌کنم، گمش کردم. مثلا یه ریم لایت بدی نیست این الان که بینی نباید نور بخوره. میگم این وقتی شما میخواین حاشیه سوژه رو روشن بکنین قرار نیست اجزای جلوی صورت نور بخوره. حالا اینو میگم ما الان داریم راجع به یه سوژه انسانی حرف میزنیم، میتونید درباره اشیا هم باشه. شما میتونید یه چه میدونم یه ماشین رو اینجوری نور بدید، یه حالا یه شی کوچیک گلدون رو نور بدید. به هر حال این کنتراسته و این چیزه سایه روشنه همیشه اون چیزی هست که ما دنبالش هستیم، چون میخوایم توهم بعد رو ایجاد بکنیم در یک سطح دو بعدی.